سلام، خوش اومدین به اولین اپیزود فان دیگه. اینجاییم با بچه ها. حالا بچه ها چی کار میکنن و قراره چی کار بکنیم و بهتون میگم، پس با ما همراه باشید. معرفی میکنم عرفانیوا، خواهر عروس. خودتو معرفی کن، کارتو بگو. دو ساعت درود خدمت بینندگان عزیز. عرفانیوا هستم، رپر. علی شامر، پایم رپر. سلام، علی شامر هستم از دایره جناحی. از دایره جناحی، از پلیرهای اهل دل مهربون. ما براتون رپ اجرا میکنیم. رپ میکنیم. و مندا. عرض ادب آقا، من فهمیدم اینجا اومدیم که رپ کنیم. همین دیگه. اولین چیزی که از بچه ها میخوام قبل از اینکه وارد چالش بکنمشون اینه که برامون MC اجرا کنن. او یا عباس قادری بگو بریم. بچه هر کی تونست گلو بگیره اول شروع میکنه. ببین آقای مدیری نگاه کن، از خانم ها میتونی اینجا استفاده بکنی. تو داشتی اون دار میدیدی یاشقای این گله من باید بگی ای بابا دوتا میگن اونه، قطعا اونه دیدن دیگه. اول علی گفت بگی میره رو داره. آره من میگم اونه. بس اونه. نه تو گفتی این گفت. هر صداش آقا نمیخونی میشیده من میخونم یا عباس قادری. آها سرعت همونه. شما من میگم این میده. کدوم؟ این؟ شما دوتا میگین این؟ اول کی گفت اینو؟ من اول تو گفت. من اونو گفتم. من که میگم این اصلا کلا نداره. بچه جنوب کیس شده قلم تو ناف تهرون. چند سالی بودم لنگ و ویلون، خط مرزی تا بچه شمرون. بامهود نشد فهمیدم همه جا گوده میدون. نشد پاس چک اوزام کیری فاک از فاک شد. پولام همشون عین چیپ رفت، روممو گرفته ازم مارکت. من یوزر نیستم، نزدیک سیم ولی موتورم روشن عین بیستم. با کار گذاشتم عشق بیشتر. رفیقم گفت بنگر میشه حتی چرک نویسم. نهارم اکثرا ساعت سرو میشد. وقت بود انگیزه تقسیم میشد. منطق داشت قلبش میخورد. رپ و مستر آرت و اکشن با کله تو هیپ هاپم چیدم نقشه که جنسم یه رو مثل کووید پخت. با یه چمدون بیام که همش کشه. هر جاشو بگی و زدم پرسه. پخته اومدم که بشن وزنه که مثل من نیاد تو این عرصه. اینا حاصل تمرین مثل سخته. کسل نیستم دیگه، کشش بسته. جوری برق میزنم که چشت جمع شه. چاقالا یو عالی بودی. خیلی خوب خوند. ببین واقعا باری کلا. آقا مندا صداش خیلی خاصه. به نظر من جزو یکی از خاص‌ترین صداها رو داره. پس توی چنل منو ساب نکن. هی برو بیا بگرد دنبال من و لایک و ساب نکن. آره بیا. دفعه دیگه میام برای جور. بالا سرت هست. آره خیلی خفن بود. نظراتتون رو زیر این تازه بود. پست میخونم. متوجه این؟ نوبت شما. از پشت دوید دیگه. عوضی بازی نه دیدی تو. نه با اونقدر معلوم نیم. رد کرد فکر کنم. بعد کاری کرد از من اینو میگم. من همینو میگم دیگه. آره هر چی اسم این کار رو میذاریم زنگاه. یا تو خونم کیلویی میومد میشد پک پک. اون موقع تو میبردی زنگ تفری تک تک. کس بگی چکمک تو صورت تق تق. یه زمان صاف مود بود الان با لکمک. آخرم فهمیدم فقط میمونه فامیلی. یه جا به بعد حال نکردم باشیم صمیمی. دل کندم حتی از رفیقای قدیمیم. شبا رو نیستم صبح رو زمینی. میدونستن استعدادم بیشتره. اینو گفت در کی کارا رو میشنوه. شامل ردی مرزا رو میشکنه. بهم بگو چیش بده. یه رو چشام میزد دو نسبت به همه چی شده بودم سو. یه صدایی توی سرم فقط میگفت گو. یه رو میرسیم بالا همه میگن یو.
Do you love me? Yo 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 yo. Do you love me? Yo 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 yo. Do you love me? Yo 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 yo. Do you make me? Yo yo yo. پسر دل گنده بدون سیاست، عاشق شهرته چون داره لیاقت. تو چیزایی که میگی نمیاد به قیافت، من اومدم بکنم تو مارکت ریاست. علی با کلمه میکنه جادو، اومدم بکنم همه کشا رو پارو. اخونم ریز ریز میخوردم مثل زالو، رپ شد برام دارو، کش شد برام تابو، تش شد برام آسون، شب شد برام آروم. زندگی برای من گیمه، شامر تا ته بازی میمونه تو ترکی فیکس، چون رو دست کارا نیست. پانچا هیولا 20 بذار بهم بدن دیس، هیترم خفش هیست، شب بچین بیا تو پیس. اتکات میخوره میست، نگاه میکنم تو لیست، اینجا آخرش ایست، اینجا آخرش ایست. یا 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 نه باریکن خیلی قوی. ببین به نظر من توی مثلا این دوستامون که هستن، علی خیلی خوب چرت و پرت میکنه، یعنی چرت و پرت تعریف بود. آره خیلی باحاله، یه تعریف خاصیه. آره باحاله، خیلی چرت و پرت، خیلی باحالی، چرت و پرت و خیلی باحالی بود. یه جاییش هم حرفای خوبی زد. آره ولی اکثرا اونجا که میگفت تو خونمون میشد کیلویی پک مک، تو هنوز بچه بودی دنبال تک تک فکته ها، حالا کاری نداریم ولی خب من خیلی عمیق متوجه میشم. ببین اصلا دلیل اینکه این برنامه رو گذاشتم اینه که من خیلی یولم تو رپ و بچه‌ها خیلی حالیشونه، ولی خب متاسفانه یا خوشبختانه دیده نشدن. ما نمیخواستیم دیده شد. آره اصلا آره بابا دروغ این سگ دروغ میگه. ما این همه گفتم بیا دیده شد، چقدر گفتم نه حرفان هی گفتم بیا دیده شد. آره به خدا اسپانسرا ریخته بودن، دنبالش نبود. ادامه تحصیل اون موقع آقا دروغ چونه اون پاره شده همش یاسره. چیزو شعری بیش نیست. چی گفت دیگه مندا درست گفت. این چیزه بودش، بچه بودیم نشون میداد. چیو؟ این دخترها میمن جلوی دوربین صحبت میکردن، میگفتن یه قطره خون فلان، هر یه لایک تو هم خیلی پس لایک کن، اینو تکون بده، لایک کن، کامنت بذار، یه کاری بکن زیر این پست. سپی خلصه میگه بزن دکمه یه لایک و دکمه سابسکرایب و اگه میخوای از این نشو هستی بده لایک کن. تهیه کننده این برنامه خب من چون همسرم خیلی ریچه، همسرمه که همه ایران میشناسنش، همسرمو واین ریختن اصلا میشه معرفیش کرد. خیلی حضیه کرد خدا. خب همینجا تو اوج میخوام آهنگ بعدی رو تقدیم همسرم کنم. من دا تقدیمشو کنم. حل عزیزم تقدیم باش بفرمایید. نمیخوره بهش ولی خب میکوبه باندا ولی این دافه فسته، منم لیوانو پر میکنم میدونم چشه، دوستشم که قفلی رو فندک چته، حالت کاراش میفهمم دختر لزه، منم خیلی بالا مگه اینا کنن لاینچی، دوتا خط دیگه بزنم فلو میشه پانچی، همه نو سرویسن نیوا تازه شده 5G، دوست دارم بپرم رو همه مفاز پابجی، بیا بریم بالا اگه خوبه فازه، قول بده به دوستتم چیزی نگی ساکت، میفهمم میخوام چی بگی تو با چش، آتیش تاتر رنگای لاکت، فقط بدون تا صبح کنارتم روی تخت، چون پسر بدیم دفعه بهم میگم بد بود، یه جو میزنم زیرش شهر بوم هنگو، سلیقم میطلبه فقط نوک رنگو یو هفسین زده بیتو. بچه ها اگه بدونید فراز پشت صحنه چجوری از دل جون وای میزنه، بس تو لایک نکنم، یعنی با یه تمرکز اصلا کلا نیست اینجا، فقط پشت صحنه است. این همه هزینه بشه یه دست بزنید یه دست بزنید افتخار افتخار آقا فراز در صحنه الکارا محمود زحمت کشیدن. آقا محمود بزرگای جمع، آقا بشمن، آقا غلام بزرگای هیئت.
بانی این مجلس فراز پشت سر جون کنه. اسپانسرینگ فکر میکنید چی؟ شام به ما گفتن میگو یا بندری، ما گفتیم بندری. هی اصلا چی بعد میگفتن آب یا آب پرتقال یا فانتا لیمویی. ما فقط آب با فانتا لیمویی، ولی با بندری بهتره. باز خب من از عرفان تعریف کنم، فراز از عرفان تعریف فراز الان مثلا میخواد از عرفان تعریف کنه. عرفان تو بین گاوا واقعا عالی. عرفان تو بین بچه هامون واقعا اصلا یه جوری دیگه من نگاه میکنم. خدا شاید خیلی دوست دارم عرفان. نه یا خدا شاید واقعا دوست دارم. عرفان شاید چرت و پرت بخونه. پس ما اصلا فهمیدیم که مرسی از این برنامه. آقا مسک چرت و پرت پوینت واژه مسیر زندگی هستی جان منظورش از چرت و پرت مثل دیویه. منظورش اینه که شما کاری که میکنید خیلی خوبه. آره منظورم اینه. آره من متوجه. مثل دیویه آشغال. ببین عرفان چرت و پرتا شاید شما نفهمید. ما میفهمیم. حتی اونایی که منم گفتم ما میفهمیم. اگه شما هم میخواید بفهمید با ما باید هم مسیر باشید. مسیر خیلی سخته. ما رو باید سابسکرایب کنن، لایکمون کنن، کامنت برامون بذارن، دنبالمون کنن. اگه ما رو دنبال کنن برنامه‌های بیشتر آره دو طرفه یه رابطه. اگه ما رو دنبال کنیم ما شما رو دنبال می‌کنیم. قراره دنبالتون کنیم مسکن اصلا. ببین واقعا برنامه دنبال بازیه بچه‌ها. به ما اشاره می‌کنن از اتاق فرمان یه دونه صحبت کنید که شما چیز نشه. ما احترام می‌ذاریم به شما. پس دونه دونه حرف می‌زنید. الان ما 3 تا کار براتون خوندیم. زن تدوینگر خیلی زحمت کشیده که اون تدوینگر به اون اعصاب داره کار میکنه. مرسی از تدوینگر گلمون. اگه سوء تفاهمی هم بوده همین درست. عرفان جان واقعا ما در من تو رو یه جوری دیگه سلامت باش. ممنونم. تک جونه یه جوری دیگه دوست دارم واقعا. تو هم صدات خیلی باحاله، خیلی هم اینجوری میخونی مثلا آدمو اینجوری میکنی. گوز پامز زنسش با چیه؟ گوز پامز میکنی. حالتی که اینجوری رو میگم گوز پامز. حالت بعدی هم گوز پامز. آره مثلا این خورده روونتر میشه چوس پامز. مثلا تو چوس پامز هم کرده به نظر گوز پام میشه دیگه. مثلا مندا یه حالتی بود که انگار مثلا بعد اینکه رهایی بهت دست میده. بعد اینکه مثلا زدیش پامز خالی تازه زدیش. نه پامز خالی. پامز خالی یا آره میگه پامز خالی. گوز دیگه نداره. خب حالا یکی صحبت کنیم. من یه سوال میپرسم ازتون بعد میریم سراغ چالشی که براتون در نظر گرفتم. باشه. اول اینکه چند ساله کار میکنی؟ چه خمیازی من. عرفان جان چند سالی کار میکنی؟ علی جان مشاوره. من فکر کنم 8 ساله یا 9 ساله. واقعی یعنی واقعی پیوسته کار میکنی؟ پیوسته به طور مداوم 9 ساله کار میکنم. هیچ کاری نشده. اینو بذار. اینو براش بذار قلبم بود. چرا مادر این 9 ساله کار میکنی؟ نه خب الان حرفه‌شو بخوام بگم 3 ساله ولی خب نه اونطور نیست. بگو مثلا 9 ساله خب 9 ساله می‌نویسیم دیگه. پیگیر برنامه‌های ما هستی یعنی البته تو خودتو معرفی نکردی درست. 9 ساله داری کار می‌کنی ولی خب الان مثلا چه جوری کار می‌کنی؟ تو موزیکاتو خیلی هم ممکنه شنیده باشن. بله موزیکامو شنیدن خیلی. نه خب ما چی الان باید بگم من نمیدونم. عرفان جان به من بگو که چند ساله کار میکنی؟ من حقیقتشو بخوای 9 ساله توی این زمینم ولی به صورت حرفه‌ای 5 ساله 4 ساله کار میکنم. بله آهنگسازی میکنم، میکس و مسترینگ میکنم، مینویسم، موزیک تبلیغاتی درست میکنم، کلی کارهای این مدلی دیگه. استودیو دارم. وقت ازدواجته. قربونت ظرف میشورم، غذا درست میکنم. خب علی تو چی؟ من اگه عرفان 9 ساله که بودن 90 ساله رفتم فعالیت میکنم. قبل از توپاک قبل از آقام توپاک
به صورت جدی بعد آیس کیوب اولین رپر ایران بعد آیس کیوب من خیلی جدی میام صحبت میکنم. من جدی دارم صحبت میکنم. تقریبا منم همون 9-10 سال هستش، ولی به چه قیمت بخوام حرفه‌ایشو بگم 13 روز دوران حرفه‌ای 13 روز تازه چسبید کویدمت تازه چسبید. بذار نه بابا یه دستمال دارم. وای راست یه دستمال بیار. بول قوه الهی میخوایم که واقعا رکورد رو جابجا کنیم دیگه. ان شاءالله بگم روز 17 تغییرات مشاهده بشه. ما اساسی داریم زحمت میکشیم، یه سری چیزا سد راهمون و مسیرمون شد. حالا بچه‌ها بیشتر میدونن، به خاطر این امتحان گریهش گرفت ما دیگه نمیذاره تحمل کنه. فشار زیاد بوده، ما تا اونجایی که تونستیم فشار رو به حداقل رسوندیم، ولی باز شما حمایت کنید. آره یه خود کمتر چه فشار. آقا اون برنامه دستمون خیلی اصحابه گریهشون گرفته تو شما شاید الان نفهمید، ولی ما رو دنبال، ولی اگه ما رو دنبال کنید حتما میفهمید. حمایت شما باعث این میشه که 4 تا جوون به 4 تا جوون دیگه کار بدن. این 4 تا جوونی که ما بهشون کار میدیم جوونای آینده این که 4 تا جوون دیگه به اونا هم کار میدن. و فکر کنید این 4 تا جوون ها چند تا جوون 4 تایی رو منتظر میگه شما رو حمایت می‌کردید. پس ببین شما برای علت این که ما رو باید حمایت کنید ببینید به خاطر چیه. 4 تا جوون دیگه کار پیدا کنن که به 4 تا جوون دیگه کار بدن. آقا تو رو خدا کار برام. آقا من فقط دوست دارم اینجا که بینندگان عزیز اگه کوتاهی هستم بوده واقعا حمایت رو بکنید. برنامه رو ما دوست داریم یه جوری به سمت و سوی ببریم که شما خوشحال باشین، لباتون خندون باشه. امیدوارم که اینطوری شده باشه. فکر نمی کنم برنامه خنده دارتر از برنامه ما بوده باشه تو کل دنیا. آقا عرفان هیچ چیز نکن، ما همه رو دوست داریم، سلیقه‌ایه، ولی به نظر ما همه انن. صحبت اینه که ما رو حمایت کنید، چون هر حمایت شما چراغ سبزی بر دل یاری سبز کودکان است. امیدوارم که ادامه برنامه کات. من که متوجه نشدم علی دقیقاً چند ساله کار میکنه. حالا اگه شما متوجه شدیم بر ما کامنت بذارین که ما یه جورایی با هم استارت زدیم. آره همه هر ستامون تقریبا 13 روز تایم حرفه‌ایمون. آره ولی تایم استارتی که با هم توی استودیو آشنا شدیم با بچه‌ها از اول کارا یه جوری بود که با به سلیقه هم دیگه بود. ما فعالیتمون کم بود فقط به خاطر کش. حمایت شما چراغ سبزی است بر دامن یار که کار حرفه‌ای از ما بشنوید. ما چیمون این سوراخ کمتره، ما چیمون این سوراخ کمتره، ولکن که بیشتر هم داریم. چیزی که کم نداریم چیزی که بیشتر هم داریم، اگه خواستنم بیشتر هم نشون میدیم. کم نیست، از هر انگشت نباشه 2 تا انگشت در میون که هنر رو میباره. بچه من شماره کارتو پس میذارم پایین اگه میشه مبلغی آره بابا فرقی نداره 100 تومن هم بفر بزنین اوکی. خب حالا مندا تو چی؟ یعنی با هم شروع کردن، یعنی تو هم 9 ساله ببین ما تقریبا وقتی تو تهران به هم رسیدیم، یعنی تا اومدیم تهران بعد چند وقت انگار همدیگه رو دیده بودیم. بعد علی حالا یه خورده زودتر اومده بود، یه دفعه به هم وصل شدیم و منم یه 7-8 سال کار میکنم. اگه بخوام بگم مثلا 9 سال می‌نویسم، نوشتن رو فهمیدم. بعدش دیگه شروع کردم دیگه 2-3 سالی هم 2 ساله رفتم تو میکس مستر و پروداکشن ببینیم که چی پیش میاد. میریم بچه‌ها رو وارد چالش میخوام بکنم. من چند تا کلمه میگم از عرفان یا هر کدومتون که راحت تری. گلیا پوچش کنم. پس بریم دوباره گلیا. گلیا پوچش میشه راجع به کلمه. هر کی درست حدس بزن. نه اینجوری الکی هم میگه. هر کی اشتباه بگه باید بخونه. آره هر کی اشتباه گفت میخونه. آها. چون اومد 2 نفرم من یه راست بیام پلیر.
الان ما دوتا این تو فیلم من اون دیگه این داشته بابا کلمه ها رو من میگم: املت، لوپ، شمال، لول، هخامنش. املت، شمال، لوپ، هخامنش. زیاد شد بریم آقا. الان باید چیکار کنم؟ الان باید چیکار باید بخونی دیگه ورس کوزی در بیاری. دو بیتی. بده املت، لوپ، شمال، لول. من برات نوشتم برات بجای تو. یالا ما بیاد. سر صبح لوپ فقط املت، میرم شمال میکنم یه لول اپ. باز دو نمیشه خیلی سخت. نه میگه میرم شمال میزنم املت توی لوپ شدم من لول اپ از زمان هخامنش بگیر تا انقلاب. خب بریم یکی دیگه. لوپ سر صبح فقط املت، لب ساحل تو شمال میگم، لب ساحل تو شمال میگی، لب ساحل تو شمال میگی. آقا میخوام ربطش بده عربی داره بابا چرا همه نمیگن؟ لب ساحل تو شمال یکی کنجه، میشم لولا با یه پرشه، نبود مثل ما بگو کشکه. یه باشه پاسه تو مشته یه دیدی ندو گرفت کشته دیگه کنسل. میزنی تو میزنی املت، ما میزنیم کتلت. دینگ میاد در یه دیگه بزرگ مندا که من زدم یکی دوتا میتا بین شما دوتا هر کی گلو بگه نفر آخره که من آخر اجازه بابا ببین من کلا یه مقدار فعلا ضعیف نیدم بعد این بود من آخری من اینو میدم. آره برای علی کلمه ها: طلا، دلیجان، باشگاه. چپو برم چپ خیلی خوبم من. این آماده نه همون برو سولا دلیجان داداش برای منم سخت خیلی این آسون من گفتم من گناه کار دارم باشه. من کلمه ها رو یه بار دیگه بخونم: طلا، دلیجان، باشگاه، ماساژ، خیارشور. آقا شما بگید اصلا اینا برای من با چیز ربطی داشت؟ برای من که اصلا نمیشه جفتش کرد دیگه. اگه رپری بخون رپری که دیگه ربات که نیستن که برنامه ندن که بریم. یا میرم دلیجان، باشگاه، ماساژ، گردنم طلا، بعدشم زور میریم خیارشور رو میزنیم لای سوسیس در حدی که خایه کنی. آقا من گرد عالی بودم کلمه ها رو بسیار خوب در آورد نمیشه جوری دیگه اینو در آورد. خوب بود. میرم دلیجان، باشگاه، ماساژ حال کردی چیه من بس. خب حالا کلمه های عرفان: بت، بابا این که اصلا آسون گلنار، پارتی، هیچی دیگه همش من بس. تعادل، تکرار. همه رو میخوای توی یه بیت بگم تمامش کن یا مثلا چی؟ نه تو بگو تمامش کن باشه یه چند دقیقه وقت میدی؟ نه وقت نداریم بگیم. صبح گلنار کلی تکرار همیشه رو گلنار حتی تفی پارتی هم دارم. یو میکنم بت همیشه با گلنار حتی کف پارتی دیگه میدم میکنم بت همیشه با گلنار حتی کف پارتی میکنم تکرار. تعادل و نگه میدارم روی گلنار اگه عصبی بشم همیشه گلنار میاد میشه داد بیزنی. یه چیزایی گفتم ولی گفتم دیگه. نه آقا رابطی نشه چه گوشتی داداش من گفتم دیگه. کلمه آسونی که این داشت من شعر می‌نوشتم. تعادل گفت ولی اصلا چی فایده؟ هیچ ربطی نداشت. منم همه‌شو گفتم هیچ ربطی نداشت. آره بابا شما تصمیم بگیرید. عرفان خب توی مسابقه علی بود.
خیلی لازم با این کلمه‌های مریض افکار. شما انتخاب کلمه واقعا کلمه منو ببین، کلمه‌های عرفان رو ببین. برای من طلا دلی جان اصلا قافیه هم جور داره. من شما لول هخامنه شما هخامنه من خودم با هم من مال شما دوتا رو همش میومد تو سرم، مال خودم. ببین باز تو شمال و لول رو داری با املت. من که طلا با دلی جان و ماساژ باشگاه خیارشوری ازن. آره ان شاءالله که بپسه. ولی تو که همه رو نگفت که. من نگفتم. اگه من نگفته آخرش قافیه کرد عالی شد. اگه من همه رو نگفته بودم منو چیز نکنید. اگه عرفانو کرده عرفان چیز بود. یه کاری دیگه خلاص. خب برای کسایی که باختن یه دونه جریمه دارم، اینه که جوز دختر قبلیشون رو باید دیس کنن. ای بابا این برنامه قوی بود، مرسی از بردن من برنامه رو به خاطر یه آب ترک میکنم. نه من میشینم میشه. خدا رو شکر که شما رو داریم، خدا رو شکر که ما رو داریم. خب من منتظر دیستون هستم. اول از بزرگان. آره اول از شما. من که اصلا بردم. من علی که اصلا نیست بچه‌ها، شما بزرگتر. آقا مندا بفرمایید. آقا مندا افهم آقا مندا دختر قبلی اکسم رو دیس کنیم. یو همش میزدی تو زنگ بهم چاقی. ای بابا تو ورزش همش میزنی تو زنگ بهم، ولی نمیدونی بلاک شده خب خطت، ولی نمیدونم چرا باز میخوره زنگ. هی گوشی باید درستش کنیم. خوب بود دیگه. آره خوب بود دیگه اصلا صحبت دیست نکن. آخه چی بگم؟ حالا مندا بگو رفتی. برای چی؟ برای چی؟ الان خوب میخوری برای کی؟ برای کی؟ همین دیگه. بخورده خیلی برای دیسته اصلا خیلی ملیح ما دیست کنیم روحیه. آقا علی بیا خودت داریم تو هم یه دیست بگیم. تو به نظر من دوست دختر من اصلا تا روز دوست دختر نداشتم. میخوایی دوست دختر بچه ها رو دیست کنم؟ نه تو دوست من یه چیز دیگه میخوام. نه آقا باید دوست دختر دیست. من که نباختم. حالا دیست خاطر درخواست مردمه. درخواست مردم گویا درخواست یعنی شما نمیدی شما چی؟ الان باید چیکار کنیم؟ دیست کن. یه بازی دیگه بودم من دیگه. حالا دیست کن دیگه. یه دیست دیگه. بهتر رهاشی. یه همچین چیزی. رفتی من خودم سیرم، رفتی خوبم بکیرم، رفتی میدونم میرم، کاری ندارم صبح پا میشم میگم من سر حالم سینگل بکیرم که نیستی، اکثرم میزنم من شبا رو ویسکی، زندگی من میگذره همه جوره ریسکی، از اولم بوده تو بازی فیکسیم، میخوای بری بزا برو دیگه نمیخوام من تو رو، کاری ندارم چشاتو ببن به این قضیه نگاه نمی کنم بزا برو، اگه رفتی حوالت چراغ نفتی نگشتی روز سختی منو نمیبینی و دیگه رفتیم الان اول جدولیم تعدیل صدری مرسی. یه دیسال بود. بچه ها ممنونم که ما رو نگاه میکنید. اگه دوست داشتین حتما زیر این پست برای ما کامنت بذارید، لایک کنید، لایک و کامنت و ساب یادتون نره. بچه ها هم میزن یادتون که نمیره، اگه نمی کنید هم از کنی بازیه. حالا من کسی میشه یادش بره. شما اگه سابو بکنید خیلی مثلا دستتون باز میشه چیزای دیگر هم بکنید. اینجوریه، اولش از ساب شروع میشه کردنه، بعد لایک و مقدمات اینجوری ان شاءالله. یالا علیرضا بیادبی شما بالا، شما اگه طرفدار بیادبی هستید باز ساب کنید. آره طرفدار با ادبی هستید باز ساب کنید. زمین با آزادی بیان قشنگه، هیچ کس بیادب نیست. دموکراسی. هر کسی از یه سری الفاظی استفاده میکنه، کی مشخص میکنه کی بیادبه. مرسی از اینکه ما رو حمایت میکنید. چون اینجا برنامه منه، من مشخص میکنم کی بیادبه و علی الان بیادبه، کافه ان بیادبی رو من بهش میدم. مرسی سر تو ممنونم که ما رو دنبال میکنید. این کاپ بیادبیه. تماس